حسی که قابل بیان نیست. شب قدر، شب عزیز خدا، شب شهادت، خدمت به زائران بیبی جانمون، این حس به قابل بیان نیست. این حس خاصیه، حس معنوی خاصی. افتخار میکنیم که در خدمت زائرین، در خدمت روزه‌دارای عزیزمون هستیم در جوار کریم اهل بیت. 20 ساله انشالله که خدا من بپذیره این افتخار و این لباس رو از ما نگیره انشالله. حس خیلی خوبیه. بالاخره ما نوکرای خانم فاطمه معصومه هستیم. خدمت رسانی به این مردم باعث افتخار ماست. حقیقتا افتخار میکنم برای خودم که برم خدمت کنم به زائر خانم. ما همه دوستان، همه که فعالیت میکنن اینجا به حال به امید اومدن. اینی که خدا توفیق داده، حضرت معصومه عنایت کرده، ما تونستیم تو این شب قدر نوکری حضرت معصومه و پذیرایی از مهمانان حضرت معصومه رو داشته باشیم، خیلی باعث خوشحالی و باعث سعادت ماست. امشب شب عزیزی هستش، شب قدر هست، شب آمرزش گناهان هستش. به طب مردم اینجا هستند برای انجام فریضه امشب. شب زنده داری میکنن، شب عیاد، و من خدا رو شاکرم در خیلی این جمعیت هستم و به نحو دیگر تو لباس اورژانس 115 دارم خدمت رسانی میکنم به هموطنانم. باشد انشالله که بتونیم به واسطه این دعاها خداوند نیز از گناهان ما بگذره و ما رو مورد آمرزش قرار بده. ما تو زندگیمون هر چی داریم از اهل بیت. امشب که متعلق به آقا امیرالمومنین، ما هر چی تو زندگیمون تو سلامتی زن و بچه‌مون داریم مدیون اهل بیت هستیم. خوشحالیم که اینجا خدمت بکنیم به زائر. حسی که آدم پیدا میکنه اصلا به زبان نمیشه آورد، باید آدم بچشه تا بفهم، ولی حس خاصیه، توضیحش یه ذره سخته دیگه، درونیه. حسشو که با جملات نمیشه بیان کرد، ولی حس خیلی خوبی داره.